تو عروه داره مسئلهش، روایتش هم صحیحه، قصر ابی هبیره و اینا اجماعی هم ظاهرا هست. یکی از شرائط قصر نماز اینه که 8 فرسخ حالا یا ملفق یا مستقیم بره، یکی اینه قاصد 8 فرسخ باشه. اگه از اول به قصد 2 فرسخ رفت، بعد به قصد 4 فرسخ دیگه رفت، تا 100 فرسخ تا 1000 فرسخ اگرم نمازش تموم. دلیل خاص. نه در برگشت چون قصد داره که 8 فرسخ برگرده و بیشتر نمازش قصر.